کوبو کرمانی یه نون فوق‌العاده خوشمزه و فوق‌العاده مقوی و گرم هست برای این روزهای سرد سال. سلام به خوشمزه پزای کانال، به آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. قراره با هم یه نون خوشبافت و فوق‌العاده خوش عطر و طعم آماده کنیم که لذتش رو ببرید. بریم که با هم درستش کنیم. 2 لیوان آرد نیاز داریم که من از 1.5 لیوان آرد سفید و نصف لیوان آرد گندم استفاده کردم. شما اگر دوست داشتید میتونید از آرد سنگک یا آرد بربری هم استفاده کنید. ادویه ها رو بهش اضافه میکنیم که من لیست ادویه ها رو اینجا با شما به اشتراک گذاشتم، داخل کپشن هم مینویسم. 1 لیوان آب ولرم نیاز داریم که ممکنه برای شما از 1 لیوان آب کمتری استفاده بشه و یا حتی ممکنه کمی بیشتر استفاده بشه. آب رو باید کم کم به مواد اضافه کنید تا زمانی که یه خمیر کاملا شل و چسبنده ای رو داشته باشیم. زمانی که آرد به این مرحله رسید با دست شروع میکنیم به ورز دادن. همونطور که گفتم ممکنه که مقدار آب برای شما کمتر یا بیشتر باشه. اول خمیر رو باید کامل ورز بدید. به هیچ عنوان با اضافه کردن آرد زیادی خمیرتون رو خشک نکنید. من خمیر رو حدود 3-4 دقیقه ورز دادم تا یک خمیر کاملا لطیف اما چسبنده داشته باشم. ببینید خمیر الان کاملا سطحش صاف و یک دست شده و به دست تمیز نمی چسبه، اما خمیر ما یه حالت چسبنده داره و این چسبندگی رو با آرد اضافه نباید از بین ببریدش. بعد از اینکه خمیر رو به این سطح رسوندید روی اون رو بپوشونید و حدود 1 ساعت جای نسبتاً گرم قرار بدید تا حجم خمیرتون 2 برابر بشه. همونطور که میبینید میزان آبی که من استفاده کردم کمتر از 1 لیوان بود. بعد از اینکه خمیرمون استراحت کرد و حجمش 2 برابر شد، اون رو روی سطح کارمون قرار میدیم. برای اینکه راحت تر بتونید از خمیرتون استفاده کنید بهتره که کف دستتون یا سطح کارتون رو یه مقدار نمدار کنید تا با خمیر بهتر بتونید کار کنید. خمیر رو به 2 قسمت تقسیم کردیم و یک قسمت اون رو به اندازه قالب یا قابلممون در میاریم. کف قابلمه رو من یه مقدار با روغن چرب کردم و خمیر رو داخل روغن میندازم و روی خمیرم رو با گردوی خرد شده و خرمایی که هستش رو گرفتیم میپوشونیم. این نون به قدری خوشمزه، خوش عطر و بو و خوش طعمه که مطمئنم اگر یه بار امتحانش کنید عاشقش میشید. بعد از اینکه روی نون رو پوشوندیم با مواد مغزیمون، تیکه دوم خمیر رو هم به اندازه قابلمه باز کنید، روی خمیر رو کامل بپوشونید، لبه ها رو کامل با هم فیکس کنید و بذارید روی شعله پخش کن به مدت 20 دقیقه. زیر خمیرتون که یه مقدار رنگ گرفت، خمیرتون رو باید زیر و رو کنید تا زیر و روش کامل سرخ بشه. بعد هم آماده سرو هست. این هم از این کوبو کرمانی فوق‌العاده بی‌نظیر که مطمئنم اگر امتحانش کنید میشه پایه ثابت عصرانتون. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. اگر سوالی داشتید حتما بپرسید، پاسخ میدم. تا یک آموزش دیگه و یک خوشمزه دیگه با شما خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.